که چی را گرفته هرگاه گرفته بیاین میدانم بگیرم و در میدانم اصلا چک و چک پوینت و استقامت و گپای وجود نداره دیگه. خداوند تیاره کنه بگیره پوش بیرم ترک وسیعت است. اونو تیاری هم که میبینیم حالا تیاره میره تیاره اسپیشال فورس امریکا هسته که آمدن نمیفهم که سرباز گرفته سرباز آورده چی رقم هر 10 دقیقه 15 دقیقه بعد یک تیاره اسپیشال فورس امریکا میشینه و میخیزه نمایسا معلوم نیست که چی گفت است. دیگه اینی وضعیت است سنتر غلط است. این اکثریت مردم نمیشه سرگردان به شمول ما دیگه. تلفن هم چارجش کم است، چارجرم هم نیست، امکان داره که ارتباط ما قطع شود. این قدر مردم امیدوار ساختن باز در صف زیرتاری یا ما این قدر مسافره. ما منتظر زمین امیدوارانه استادیم ببینیم که چی میشه. اونو خانم هم میبینیم و میگه لایس استاد شوین. اون یک خانم است، اون یک خانم است مردم ببینین که اون یک خانم است مردم در صف قطار میکنه دیگه. بلیاز خدا لایس و در صف استاد شوین، بلیاز خدا در صف اون تک شرایط است. اون آدم زیر پای افتاده لغتش کردن پایش به اون تک اذیت رسیده. اون خانم کلا گیر اینجا قطار کدارش میبینیم دیگه. صف بسته کنیم پشتر بریم صف بسته کنیم اگه میخوایم برین از این ملک بریم صف بسته کنیم ولی حیف دیگه حیف. مردم افغانستان یال روز شد خلاص میشه.